بارها شنیدیم که کراتین به مو آسیب میزنه. دیگه از این بدتر که نمیشه. بریم کراتین آسیبزا بزنیم. اول لانوئسین برای باز کردن پولک مو میزنیم. دوم ماکرومیس برای احیای موقت مو که واقعا لازم و ضروریه. حتما برای آسیب احتمالی مو اول باید از خانواده آبرسان ها بزنیم تا خشکی مو گرفته بشه. 30 دقیقه مکس میکنیم. آب کشی خالی. 2 تا متریال درست میکنیم. جلوی سر دکولره اول احیا، دوم صافی همراه با پیگمنت برای گرفتن زردی مو. پشت سر کاملا صافی چون دکولره نداره و مو نچرال و سالمه. 40 دقیقه مکس میدیم. طبق روال اتو کشی جلوی سر و پشت سر قاعدتا باید با هم متفاوت باشه. جلو حرارت کمتر، تعداد بیشتر به خاطر دکولره و پشت سر حرارت بالاتر، تعداد کمتر چون سالم و نچراله. شستشوی آخر حتما با شامپو میشوریم برای جلوگیری از ریزش احتمالی بعد از کراتین. ماسک تثبیت رو میزنیم. 20 دقیقه مکس میدیم. آب کشی سطحی خشک میکنیم که میزان آسیب احتمالی وارد شده به این مو رو ببینیم. با دیدن این کلیپ آیا باز هم میگید کراتین به ما آسیب میزنه؟